سلام، وقتتون بخیر. اسداللهی هستم از تیم فنی سایت دکتر بایوس. این ویدیو رو داریم تهیه میکنیم برای کسایی که پروگرامر اسپیدیو تهیه کردن و میخوام با نحوه کارش آشنا بشن. خب من از ابتدا شروع میکنم، یعنی از پای شناسی آی او، ایرادهای آی او و بعد میریم سراغ پروگرامر. خب ایرادایی که اصولا موقعی که فایل داخل بلاک ایسی آی او به هم میریزه اتفاق میفته. یکی اینکه دستگاه بوت نمیشه، روشن نمیشه، پاور نداریم. دو، فن حالا به نحو دیگه ای کار میکنه، یک سره شده و ایرادای از این دسته که حالا اکثرشون روشن نشدن دستگاه است. یعنی بیشترین اتفاقی که میفته اینه که دستگاه کلا روشن نمیشه. ما حالا مدل‌های پایه‌گذاری و خود آی او شروع میکنم تا میرسیم جلوتر. آی او کلا بخوام برندایی که الان هست تو بازار رو دستگاه استفاده میشه، یه سری ای هست با شماره حالا KB 9012 A3 A4 IT هست، نوبوتون هست و الی آخر که بیشترین یعنی استفاده رو همین ای داره و آیتی. ای ها یه بلاک ایسی داخلشون دارن 128 کیلوبایتی که از طریق 5 تا پایه این آی او میشه این بلاک رو پروگرام کرد. ولی آیتی ها اونم یه بلاک 128 کیلوبایتی داره، ولی تعداد پایه‌هاش به مراتب بیشتر از ای هست و یکم پروگرام کردنش سخته. حالا ما میرسیم سراغ این که این آی او به کجا وصله. برای پروگرام کردن ما میتونیم یه روش خیلی سادهش اینه که از رو خود آی او سیم بکشیم و به پروگرامرمون، حالا هر پروگرامری که داریم، متصل کنیم. روش دومش اینه که از پایه های فلت کیبوردش استفاده کنیم، چون اون پایه هایی که ما نیاز داریم به فلت کیبورد متصل است. حالا ما روش دوم که راحت تر هست استفاده میخوایم بکنیم و بهتون نشون بدم که چجوری میشه این پایه ها رو تشخیص داد. خب ابتدا من اینو عرض کنم خدمتتون که چند مدل فلت، یعنی پایه های فلت کیبورد رو میخوام مدلاشو بهتون بگم. این فلتی که میبینید سی پینه و فاصله بین پایه هاش 1 میلیمتره. یعنی این پایه تا این پایه فاصلهش 1 میلیمتر. حالا فلت های مختلفی هست. فلت سی پین 1 میلیمتری، 24 پین 1 میلیمتری، 26 پین 1 میلیمتری، 32 پین 1 میلیمتری، انواع مختلف داره. حالا بستگی به برند و نوع مادربرد این پایه متفاوته. و یه نوع دیگه فلت هست که فاصله این پایه ها از همدیگه کمتره، 8 دهمه. یعنی هر پایه تا پایه بعدی 8 دهم میلیمتر فاصله شون هست. و باز یه فلت دیگه هم هست که باز این فاصله کمتره و به نیم میلیمتر کاهش دادن این فاصله رو، که حالا به طبع از فلت های مختلف میشه استفاده کرد برای پروگرام کردن. حالا ما چیزی که الان باش سر کار داریم یک فلت سی پین 1 میلیمتریه. حالا ما میخوایم ببینیم که این پایه ها به چه شکل به آی او متصل است. برای اینکه تشخیص بدیم این پایه ها چجوری متصل هست، به چند روش میشه انجام، یعنی به نتیجه برسیم. یکی اینکه از طریق تست بیزر از روی خود پایه های آی او با پایه های کیبورد تست بکنیم و از طریق دیگهش اینه که از شماتیک بورد استفاده کنیم و ترتیب این پایه ها مشخص بشه. حالا من شماتیک این بورد رو براتون آماده کردم اینجا. همونطور که توی سیستم میبینید ترتیب پایه ها به این شکل مشخص. فرضاً پایه 1 کیبورد، فلت کیبورد به KSI 1. حالا این KSI 1 رو باید از روی آی او
مشخص کنیم. شما مثلا میخوایم ببینین که فلت کیبورد اسمشون چیه پایه‌اش. اینجا اسم فلت کیبورد که روی بورد زده رو من وارد میکنم، جیکابی 1. جیکابی 1 دقیقاً روی خود اینجا خورده. بله روی خود این جیکابی 2 هست، جیکابی 2 که 24 پینه و این جیکابی 1 که 30 پینه. این ترتیب پایه‌است. حالا روی آی او هم این ترتیب رو میشه مشخص کرد که توی شماتیک این برای حالت دستی این قضیه است که بخواید مشخص کنید این پایه کجا وصل شده. پیج 42 همونطور که میبینید بلاک ایسی اینجا پیجش مشخصه که KB 9012 این پیج 42 این بلاک ایسی ما هست، یعنی کل آی او ما هست. حالا اینجا KSI 1 و ما این فلت کیبورده، همچنین این KSI 0 KSI 1 منظور میکنم که مشخص بشه تا KSO 17. حالا اینا به چه کار ما میاد تو مراحل بعدی بیشتر بهتون توضیح میدم که بهتر متوجه بشید. فقط تو این قسمت خواستم اینو درک کنیم که تمام پایه‌های فلت کیبورد به آی او متصل هست و ما از چند تا از پایه‌های این برای پروگرام کردن آی او استفاده کنیم. حالا نحوه اتصال فلت‌های دیگه SVOD رو میخوام بهتون توضیح بدم. برای اتصال فلت 8 دهم و نیم میلیمتری، یعنی فاصله پایه‌اش 8 دهم و نیم میلیمتر است، از این ماژول استفاده میکنیم. برای اتصالش از یه فلت 32 پین 1 میلیمتری باید استفاده کنیم. حالا یه فلت کوچیک روش هست، فلت بزرگش هم موجوده توی فلت هایی که با دستگاه ارسال میشه. این فلت به این صورت قرار میگیره و به کانکتور 32 پین 1 میلیمتری ماژول SVOD متصل میشه به این صورت. حالا سوالی که برای خیلی از دوستان و همکاران پیش اومده اینه که روی این ماژول نوشته 32 پین 8 دهم و ما فرضاً یک کیبوردی، سوکت کیبوردی داریم که 28 پینه. ما 26 پینه. ما حالا این 26 پینه چجوری متصل کنیم؟ 26 پین 8 دهم شما از پایه 1، اینجا شماره پایه روی این ماژول مشخص شده، شما از طرف پایه 1 متصل میکنید، بسته میشه به این شکل. حالا شما هر چقدر پایه‌تون کوچیک‌تر هم باشه، این که 32 پینه، اینم 32 پین. حالا اگه 30 پین هم باشه به همین شکل از پایه 1 شروع میشه و الی آخر. چون پایه‌های آخر استفاده نمیشه، حتی تو کانفیگ پایه هم که در بعداً تو مباحث بعدی هم صحبت خواهیم کرد خدمتتون، تو اونا اون پایه‌ها اصلا غیر فعاله. حالا برای فلت نیم میلیمتری هم به همین شکله. شما فرضاً یه سوکت کیبورد 26 پین نیم میلیمتری دارین، از پایه 1 که روی این ماژول مشخص شده متصل میکنیم. اگه از اون متصل کنیم طبعا بعداً به مشکل میخوریم و ارور 3 میگیریم. به این شکل قفل میشه و این به سوکت مادربردتون متصل میشه. این نحوه اتصال 26 پین نیم میلیمتری بود و 8 میلیمتری هم که توضیح دادم خدمتتون. خب تو این قسمت میخوایم نحوه نصب نرم افزار پروگرامر SVOD رو بهتون توضیح بدیم.
در مرحله اول شما باید نرم افزارش رو از سایت رسمی پروگرامر SVOD این قسمت دانلود میکنید. آدرس سایت هم هست svod.od.ua. واردش میشین و قسمت پروگرامر SVOD که کلیک کنید این صفحه باز میشه و اینجا نرم افزارش رو به صورت لینک مستقیم میتونید دانلود کنید. فایلی که دانلود میکنید به صورت یک فایل فشرده رر هست. اونو در یه پوشه اکسترکت میکنید. من برای مثال اینجا اکسترکت کردم. برای نصبش یه فایل نصبی که نداره، نرم افزار پورتیبل. شما میتونید نرم افزار که اجرا کنید برنامه باز میشه، ولی قبل از اینکه بخواید با نرم افزار کار کنید باید درایور پروگرامر SVOD رو روی سیستمتون نصب کنید. برای نصب پروگرامر ابتدا پروگرامر رو با کابل به کامپیوتر متصل میکنید. بعد وارد دیوایس منیجر میشین. همونطور که میبینید اینجا یک درایور ناشناخته شناسایی کرده، یه دیوایس ناشناخته. روش دوبار کلیک میکنید، درایور، آپدیت درایور، براوز و محل جایی که SVOD رو شما نرم افزارش رو اکسترکت کردین میریم. اینجا که همونطور که میبینین یک پوشه درایور داره. وارد پوشه درایور میشین و SVOD پروگرامر رو انتخاب next میزنین. install this driver software anyway. یه مقدار زمان میبره تا نصب بشه. بله، درایور پروگرامر SVOD به درستی نصب شد و حالا شما وارد پوشه که بشین و نرم افزار رو اجرا کنین، همونطور که میبینید خود سخت افزار SVOD رو شناسایی کرد و فریمورش رو نشون میده و کیبورد مادر. خب درباره سخت افزار پروگرامر SVOD یه توضیح دادیم خدمتتون. حالا میخوام نرم افزار SVOD هم یه توضیح دربارش بدیم که بعد بریم سراغ نحوه پروگرام کردن آیو. خب برای اینکه در ابتدا شما بتونید از قابلیت‌های نرم افزار SVOD استفاده کنید، باید حتما خود پروگرامر SVOD به سیستم متصل بشه که همونطور که قبلا گفتم خدمتتون به ماژول دیتای SVOD کابل دیتا متصل به PC رو وصل میکنه. همونطور که میبینید توی نرم افزار سریال نامبر ولید شد و ورژن فریمورک شناسایی شد. کیبورد ماژول هم فون یعنی پیدا کرده، یعنی SVOD متصل به دستگاه. در هر پیغامی غیر از این پیغام اگه توی نرم افزار SVOD مشاهده کردین، مطمئن باشین که یا کابل دیتایی که به PC متصل کردین مشکل داره، یا درایورش رو درست نصب نکردین، یا به هر صورتی ویندوزتون دچار اختلاله که ماژول پروگرامر SVOD رو شناسایی نکرد. خب این نرم افزار قسمت‌های مختلفی داره. من به ترتیب پیش میرم تا مراحل جدا. توی منوی فایلش اوپن دارین، سیو دارین و سایر گزینه‌ها. از گزینه اوپن برای باز کردن فایلایی که میخواین پروگرام کنین استفاده میکنین، یه فایل جدیدی که میخواین روی دستگاه بزنین. از گزینه سیوش برای موقعی استفاده میکنین که یک آیو رو خونده باشین و میخواین روی سیستمتون ذخیره‌اش کنین یا بکاپ بگیرین ازش.
برای از گزینه اکتیو ریکوست و اکتیو آی تی و این حرفا تو مقالات دیگه هم هست برای اکتیو کردن آی تی ها، نوبوتون ها و سایر امکانات دیگه این پروگرامر استفاده میشه. تو قسمت ستاپ شما آپدیت فریمور رو دارین که این هم در مباحث بعدی بیشتر باهاش آشنا میشین برای آپدیت کردن فریمور خود اسفیودی است. اد نیو مادربرد دارین که شما میتونین اون پایه‌گذاری های یعنی کانفیگ پایه های آی او و نحوه اتصال آنها به سوکت کیبورد رو اینجا مشخص میکنین که الان بهتون بیشتر توضیح میدم. ادیت مادربرد هم همون فایل های کانفیگ پایه ها رو میتونید اینجا تغییرات توش ایجاد کنید. تست کیبورد برای تست کردن اینی که فلت اسفیودی، فلتی که یه سرش بسته به اسفیودی و یه سرش بسته به مادربرد رو تست کنید که تمام پایه‌اش متصل هست یا نه. سلکت مادربرد هم که نوع مادربرد رو انتخاب میکنید توی دیتابیسی که خودتون تشکیل دادید و اقدام به پروگرام میکنید. آنلاین دیتابیس یه قسمتی است که این اسفیودی رو از سایر پروگرامرها جدا میکنه، به خاطر اینکه وقتی روش کلیک میکنین همونطور که میبینید بس میشه به خود سرور شرکت اسفیودی و تمام این کانفیگ های پایه های دستگاه مختلفی که تا الان یک تعمیرکار پروگرام کرده یا رید کرده، هر کاری کرده، اینجا پایه‌اش کانفیگ پایه‌اش هست و شما میتونید از سایت دانلود کنید، از دیتابیس بگیرید و اقدام پروگرام آی او کنید که تو مراحل بعد بیشتر باهاش آشنا خواهیم شد و بیشتر بهتون توضیح میدم. خب از این گزینه میگذریم. پست کد که حالا اینم تو قسمت بعده که هنوز آموزشش رو توی سایت قرار ندادیم. لنگویج هم که برای انتخاب زبان مورد نیازتونه که انتخاب میکنید و اباوت هم که درباره ورژن این نرم افزار به شما اطلاع میده. تو صفحه اصلی که وارد میشین وقتی اسفیودی متصل کنید به سیستم، بعد از اینکه شناسایی شد شما مدل آی اویی که میخواین پروگرام کنین رو اینجا مشخص میکنید. فرضاً اگه آی اوتون ای باشه مثل KB 9012 این رو روی ای قرار میدین. اگه آی تی باشه گزینه آی تی رو انتخاب میکنید. اگه نوبوتون باشه الان یه لحظه قفل کرد درست شد. اگه نوبوتون باشه نوبوتون رو انتخاب میکنید و الی آخر. حالا من مراحل اضافه کردن یک مادربرد جدید به 3 روشی که ممکن هست رو به شما نشون میدم. برای اضافه کردن راحت ترین راهش آنلاین دیتابیس هست. همونطور که خدمتتون عرض کردم وارد قسمت آنلاین دیتابیس میشین، کانکت سرور رو میزنین، باید یک چند دقیقه منتظر بمونیم که تمام فایل‌های دیتابیس روی سیستم شما لود بشه. اینجا نوشته 260 فایل و این هم تعداد فایل هایی که لود شده است. یک زمان بره. فرضاً شما مادربرد 9631 پی رو که مال دستگاه لنوو هست رو میخوایم بگیریم. شرکت تولید کننده این مادربرد شرکت کامپال هست و شما باید دنبال مدل کامپال LA-9631P باشین توی این دیتابیس. این فایل رو دانلود کنید. من از قبل این کار رو انجام دادم و تو قسمت سلکت مادربرد این گزینه رو میتونید مشاهده کنید. کامپال LA-9631P. اینا لیست مادربردی که قبلا همه رو دانلود کردم. فقط دوستان عزیز دقت کنید همونطور که تو گفتار قبلی عرض کردم خدمتتون، یک مادربرد همین مادربرد 9631 پی برای مثال 2 نوع سوکت کیبورد داره. یکی ENE 24 پین هست و یکی ENE 30 پین و شما بسته به مدل اون سوکتی که روی بورد قرار گرفته باید اینو انتخاب کنید. فرضاً اگه 24 پین متصل کرده باشین و
فقط به خاطر اینکه اسم مشابه داره اینو انتخاب کنی، سی پی رو انتخاب کنی، دیگه اون فایل رو نمیتونه، یعنی دیتکت نمیشه که شما بتونی رید و رایت کنی و ارور 3 دریافت کنی. تعداد پایه ها باید دقیق باشه، مدل آی او باید اونجایی که انتخاب میکنین دقیق باشه تا فایل دقیقی بتونین از آنلاین دیتابیس بگیرید. ولی با این اوصاف هم شده یه سری از این فایل ها مشکل داشته و این دلیلش این نیست که خود شرکت SVOD اینا رو گذاشته باشه. این فایل هایی است که تعمیرکارهای مختلف جهان از کارهایی که انجام دادن، یعنی فایل سازی کردن با تست بیزر یا توی شماتیک، این پایه ها رو در آوردن و ثبت کردن و برای SVOD فرستادن و اینا توی دیتابیس قرار گرفته. شما 100% مطمئن نباشین که این فایل های کانفی درست هست و سالم هست، ممکنه مشکل هم داشته باشه، خودتون هم باید تست کنید. ولی در 90% اوقات من شخصا به مشکل بر نخوردم. اونایی هم که بوده اسمشون مشخص هست، اینایی که با حروف کوچیک نوشته شده باشه یا شرکت سازنده ننوشته باشن، اینا مشخصه که زیاد استفاده نشده. ولی مدلایی که مثلا کامپال LA 9631 و اینایی که به صورت کامل توضیحات داره غالبا 90%شون سالم هست. خب حالا اصلا این کانفیگ ها چی هست؟ من توی یک اضافه کردن یک مادربرد جدید به شما مشخص میکنم که این داستان این پای کانفیگ ها چیه. فرضاً من میخوام یک مادربرد به این لیست اضافه کنم، یک اسمش انتخاب میکنم، تعداد پایه هایی که سوکت کیبورد این مادربرد داره انتخاب میکنم، سی پین، نوع آیوش انتخاب میکنم که ENE هست و ترتیب پایه‌اش، یعنی پایه اول از سمت چپ هست یا پایه اول از سمت راست، که این روی بورد مشخص شده. همونطور که میبینین اینجا پایه اول مشخص شده، پایه اول از سمت چپ هست و پایه سیوم از سمت راست. یعنی پایه اول من توی نرم افزار SVOD از سمت چپ باید بذارم که همین حالت پیشفرض خود نرم افزار SVOD هست. باقی داستان چیه؟ همونطور که گفتم آیو های ENE نیاز به اتصال 5 تا از پایه هاشون دارن برای پروگرام کردن که لیست این پایه ها اینجا مشخص شده. پایه 42 آیو 59 60 61 و 62 باید به ماژول SVOD متصل بشن و برای آیو های IT تعداد پایه ها زیاد هست، 36 37 38 و الی آخر، که همه اینها رو باید مشخص کنیم که به کدام یکی از پایه های فلت SVOD متصل شده. حالا چجوری میشه این کار رو انجام داد؟ دو روش داره، یکی با تست بیزر و یکی از طریق شماتیک تست کن. فرضاً من یک ENE همین 9631 رو برای شما تست میگیرم که حالا IT هم به همین شکل هست. اینجا گفته پایه 42 KSOS 3. توی شماتیک من بخوام نشون بدم KSOS 3 پایه 42، میخوام ببینم به کدومی که از پایه های ماژول سوکت کیبورد من متصل شده. میرم روی JKB 1 که همون سوکت کیبورد من هست، دنبال KSO 3 میگردم. KSO 3 اینجاست، پایه 18 فلت کیبورد متصل شده به KSO 3. پس اینجا توی نرم افزار
پایه 18 هم متصل میشه به پین 42 که همون KSO 3 هست به این شکل. حالا پین 59 میخوام ببینم به کدوم پایه متصل شده. KSI 4 رو توی شماتیک روی سوکت کیبورد میگردم. KSI 4 پایه 5 همونطور که میبینی توی نرم افزار روی پایه 5 KSI 4 که همون پین 59 میشه رو ست میکنم و الی آخر که همه پایه ها به این شکل باید تعریف بشه و گزینه سیو رو که بزنی این مادربرد اضافه شده توی قسمت سلکت مادربرد قابل دسترسی. چون تعداد مادربردی که ما اینجا اضافه کردیم مقدار زیاد هست پیدا کردنش یکم سخت میشه. اسمی که گذاشته بودم LA9631P تست از این باید پیدا کنم. ترتیب حروف الفبا حالا قرار شد توی ورژن بعدی ما قولش دادن که سرچ هم تست LA9631P تست. این کانفیگی که من اضافه کردم به این دیتابیس خودم اینو میتونم انتخاب کنم و باقی داستان پروگرام کردن رو ادامه بدم. خب این مدل تعریف یعنی پایه ها و تولید یک فایل کانفیگ از روی شماتیک بود. من حالا یک فایل کانفیگ میخوام برای پایه ها بسازم که از طریق تست بیزر باشه با مولتیمتر و به صورت کاملا دستی مشخص کنم کدوم پایه IO به کدوم پایه سوکت کیبورد متصل شده. برای این کار ابتدا از نیو مادربرد رو میزنم برای اینکه بتونم راحت اینو پیدا کنم. فایلش رو اینو میزنم و اینجا ترتیب پایه ها که هم عرض کردم خدمتتون این پایه ها رو نیاز داریم. در نتیجه باید اول از پایه 42 شروع میکنم. من مولتیمتر رو به حالت بیزر میذاریم. پایه 42 IO روی اطراف یعنی دور IO شماره پایه ها نوشته شده این پایه 1 است و هر 5 تا با یک خط پایه ها مشخص شده. پایه 33 64 65 96 و الی آخر. حالا من پایه 42 رو که میخوام این و 33 باشه این خط میشه 35 این میشه 40 و دو تای بعدی میشه 42 از این خط دوت. حالا تست میگیرم ببینم رو کدوم پایه بوق میزنه. نیاز به یک دقت داره و چند بار شما باید تست کنید تا مطمئن بشین این پایه همون پایه است. خب این پایه الان پایه 42 IO هست و همونطور که عرض کردم خدمتتون پایه اول از این سمت حساب میشه و شما باید بشمرین که این پایه که ما انتخاب کردیم الان پایه چندم. توی سوکت کیبورد هم 5 تا با یک خط مشخص شده. 5 10 15 و 16 17 اگه اشتباه نکنم. پایه 18 پایه‌ای که به پین 42 متصل شده. همونطور که توی از طریق شماتیک ما پایه گذاری ها رو تست کردیم اونم همین شکله.
این به صورت دستی ما پایه 42 رو مشخص میکنیم. فرضاً توی نرم افزار روی پایه 18 سوکت پین 42 رو مشخص میکنیم. پین 42 آی او به پایه 18 سوکت کیبورد متصله و بقیه پایه هم به همین شکل. حالا پایه 59 هم برای شما تست میکنم روی آی او. همونطور که گفتم 5 تا جلو میریم، 35 40 45 50 55 60 و یکی این ورترش قاعدتا میشه 59. اگه درست گرفته باشم پایه 6 میشه، پایه 5. این نیاز به تمرکز داره و چون ما اینجا یکم محدودیت جا داریم این پایه از سمت راسته. اینجا پایه از سمت چپ من حساب کرده بودم، اینجا پایه از سمت راسته. پس هم پایه 5 از سمت راست. چطور متوجه شدی پایه سمت راست هست؟ این پایه 59 اگه فلت رو خم کنیم، این فل از رو سوکت بالا رو سوکت پایینه چون جا نبوده ننوشتم. تو سوکت بالایی 24 این وره، یک این وره، ولی تو سوکت پایینی من فکر کردم مشابه اینه ولی نه، برعکس. این سوکت این پایه 5 هست، این متصل به پایه 59 آی او. 59 آی او چون توی شماتیکش هم اگه دقت کنی این نرم افزار پایه 59 که اس آی 4 هست، که اس آی 4 پایه 5. پس نتیجه میگیرم شروع پایه ها از سمت راست بوده برای این کیبورد. دقیق ترین حالتش اینه که از طریق شماتیک. آره اگر شماتیک نداشته باشه، مثلا یه سری از دستگاه هست مثل دستگاه ایسوس که اکثرشون شماتیک ندارن، یک مقدار سخته. باز از طریق بورد ویو هم شما میتونین اقدام کنین که اون خیلی راحت تر و خیلی دقیق تر خواهد بود طبعا و خیلی کار شما رو راحت میکنه. نیاز به تست روی بورد هم نخواهید داشت و از طریق شماتیک خیلی راحت تره و دستی مقدار خودتون همونطور که مشاهده کردین پای گذاریش یکم سخت است. در نهایتش اگر شما به مشکل خوردین و آی او شناسایی نشد، فایل کانفیگتون ارور میداد، مجبورین که از خود پایه های آی او شما سینکشی کنید برای پروگرام کردنش. همونطور که اوایل عرضم خدمتتون عرض کردم، پروگرام کردن آی او یک مقدار با پروگرام کردن آی سی بایوس متفاوته، یکم سختی کار خودشو داره و باید یک مقدار دانش اندک الکترونیک داشته باشین حتما
و مثل بایوس های 8 پایه نیست، چون همونطور که میدونید 128 تا پایه است و هر آی او پایه های مخصوص خودش داره برای رید و رایت. یه مقدار باید تجربه کاریتون رو بالا ببرین در این زمینه تا بتونین راحت کارتون رو انجام بدین و رید و رایتتون رو انجام بدین. در صورت راحت ترین پروگرامری که میتونین باهاش کار کنین SVOD هست. پروگرامرهای دیگه اغلب شما باید به صورت دستی پایه گذاری کنید، یعنی پایه ها رو کانفیگ کنید و ممکنه بعضی هستن که اصلا از طریق جی تگ، یعنی با سیم کشی مستقیم رو آیو شما میتونید پروگرام کنید. SVOD از مزیتاش که دارم از میگم خدمتتون که یه رنج زیادی از آیو ها رو برندهای مختلف و قابلیت پروگرام کردنشون رو داره و توی دیتابیسش عموما اکثر کانفیگ های دستگاه مختلف وجود داره، شما میتونید استفاده کنید. عملاً از خود این درس برای پروگرام کردن شما میتونید از خود دیتابیس آنلاین به راحتی استفاده کنید. فقط توی مواقع خاصی به ندرت پیش میاد که اون کانفیگ اونا دستگاه جدید باشه یا توی دیتابیس نباشه، یا حتی بر من خودم هم پیش اومده این موارد که من استفاده کردم از دیتابیس آنلاین آی او دچار مشکل شده بود، یعنی من ارور میگرفتم از نرم افزار که نمیتونه به آی او متصل بشه. چندین بار با فلت های مختلف تست کردم، پایه ها رو چک کردم، سیم کشی کردم حتی رو آی او که مطمئن بشم که از اتصالات نبوده و بعد آی او رو تعویض کردم و همون تست اول SVOD تونست آی او رو شناسایی کنه و پروگرام کنه. یعنی شما با برخورد به یه ارور حتما نمیتونین پیش خودتون بگین که مشکل از پروگرامره یا از فلتاشه، ممکن از خود آی او باشه. ارورایی که ممکنه بده موقعی که آی او مشکل داشته باشه شامل ارور 3 میشه که اصلا آی او کانکت نمیشه به نرم افزار، به ماژول SVOD. ولتاژ روی بورد ندارین شما، این نکته که خیلی مهمه باید چک کنین روی بورد. من بهتون نشون میدم کدوم پایه هست. پاور رو متصل میکنم. تمام آیو ها روی پایه 33 شما باید ولتاژ 33 رو داشته باشید. اگر ولتاژ 33 نبود روی آی او، یعنی ولتاژ ورودی برای خوندن آی او یا کار آی او وجود نداره، این آی او آفه. شما باید اول ولتاژ مورد نیاز این آی او رو، حالا به صورت دستی میخواین بهش ولتاژ برسونین یا حالا مدار تغذیه‌اش رو میخواین درست کنین، اول اونو باید مشکلش حل بشه تا بتونین شما آی او رو رید کنید و رایت کنید. اگه ولتاژ نباشه اولا انگار SVOD به هیچی متصل نیست. دوستانی که ارور 3 میگیرن بعد از اینکه ولتاژ رو تست کردن، اگر ولتاژ بود باید اتصالات حتما مطمئن بشن، چندین بار تست کنن. این دستگاهی نیست که با یک بار کلیک کردن شما آی او رو دیتکت کنه براتون رایت کنه و رید کنه، بکاپ بگیره. نیاز به یک به قول معروف به قول خودمونی بخوام بهتون بگم یکم باید زحمت هم بکشین. خب حالا میخوام نحوه پروگرام کردن یک آی او رو بهتون نشون بدم به چه شکله. همونطور که قبلا صحبت کردیم دربارش، کابل فلت مورد نیاز این سوکت رو متصل میکنیم که سی پینه الان و متصل میکنیم به ماژول کیبورد SVOD. این مراحل یا ترتیب این کارها خیلی مهمه توی پروگرام کردن آی او با پروگرامر SVOD. یعنی شما اینجوری نیست که اول سیستم دستگاه بزنید تو برق بعد هر کدوم خواستین اول ترتیب کابلا رو متصل کنید. این ترتیب رو باید حتما رعایت کنید تا به مشکل نخورید.
متاسفانه خیلی از همکارا این ترتیب رو رعایت نمی‌کنن، بعد میگن که ارور 3 دارید. اینو بازم من تاکید دارم میکنم حتما ترتیب نحوه اتصال رو دقت کنید. پس اول شد این اتصال فلت و بعد کابل GND همون گراند رو که یه سرش به USB به ماژول کیبورد SVOD متصل میشه، نه ماژول دیتا. به این پایینیه که فلت خورده روش متصل میشه و بعد کابل دیتایی که متصل شده به کامپیوتر. همطور که میبینید چراغش روشن شد، یه چشمک زد و صدا رو از تو سیستم شنیدیم. نرم افزارش که اجرا کنید اینجا میزنه فیرمور دستگاه و کیبورد ماژول فاند، یعنی ماژول کیبورد هم شناسایی کرد. همونطور که قبلا گفتم اینجا نوع آی او رو مشخص میکنیم که ENE هست توی این دستگاه. سلکت مادربرد میکنم. الان مدل دستگاه من کامپال LA9631P هست. 9631. دو تا فایل دارم، یکی سی پینه یکی 24 پین. همونطور که گفتم چون سوکت کیبورد این دستگاه سی پین هست، سی پین رو انتخاب میکنم، سلکت میکنم. اینجا به شما پیغام میده که کابل GND متصل باشه و دستگاه رو به برق بزنید، یعنی مادربرد باید وصل بشه. فقط دقت داشته باشین این قسمت که اگه پاور رو وصل کردین و دستگاه روشن شد، شما باید پاور رو جدا کنید و دوباره متصل کنید که دستگاه خاموش باشه. اگه دستگاه روشن باشه و شما بخواید ریت کنید، یعنی از آیو بخواید بکاپ بگیرین، فایلی که میگیرین اشتباهه، یعنی یک فایل اشتباه رو شما بکاپ گرفتین، فایل اصلی. بله دقیقاً. که اون فایل رو دوباره بخواید رو دستگاه بزنید، دستگاه خاموش میشه، یعنی دستگاه کار نخواهد کرد. شما باید حتما موقعی که پاور رو وصل میکنید چک کنید که دستگاه چراغاش یا حالا فنش یا هر چیزی که نشون میدین دستگاه روشن شده خاموش باشه دستگاه. در صورت الان من پاور رو وصل کردم، دکمه کانکتینگ که کلیک کنم مشخص میکنه الان آی او رو شناسایی کرده، ورژنش رو و تمام مشخصات آی او اینجا اومده. ریدو که میزنم شروع میکنه به خوندن اطلاعات از روی آی او و توی هکس ویو اینجا فایلی که ما رید کردیم مشخص میشه. این فایلی که 128 کیلوبایتی که از روی این آی او ما خوندیم و که میتونم اینو سیوش کنم تو هر جایی که دوست داشته باشم و بعد به عنوان یک بکاپ سیو میکنیم. یه فایل جدیدی که خواستیم روی این رایت کنیم و انتخاب میکنم. حالا من یه بار دیگه رید میکنم، سیو از میکنم داخل ارزم پوشه سی درایو سی به نام بک سیو و همون فایل بکاپ رو اوپن میکنم، فایل بک و رایت رو میزنم. وقتی کلیک روی دکمه رایت کلیک میکنید، مراحل کار توی پروگرامر SVOD به این شکل است که ابتدا ریز میکنه، یعنی آی او رو پاک میکنه، بعد بلنک چک میکنه، یعنی میبینه که تمام آی او خالی شده، یعنی تمام بلاک EC آی او یعنی دیتایی که داخلش هست صفر شده باشه. بعد شروع میکنه به رایت کردن و بعد از اینکه رایتش تمام شد یعنی پروگرام کرد، یک بار وریفای میکنه که ببینه مشخصاتی که توی بلاک EC هست با فایلی که ما تو سیستم داریم یکی هست یا نه. بعد از اینکه وریفای اوکی داد، یعنی پروگرام کردن آیو با موفقیت تموم شده و به مشکلی نخورده. حالا بعضی دوستان هستن که از این آیو رید میگیرن فرضاً و بعد همون فایل رو بخوان رایت کنن به وریفای ارور برمیخورن، یعنی یه چیزی که واقعا
برای دفعه اول که بهش بر بخورین شاید براتون عجیب باشه. من دلیلش رو به شما میگم. روی دستگاهی هست دستگاه رو میذارم کنار. دستگاه ایسوس X550 LC هم تست کنم، چون IOT هم هست، هم یک بار وصل یعنی کانکت کردن IOT رو به پروگرامر استودیو با هم مرور میکنه، هم اون اروری که خدمتتون عرض کردم. خب مراحل کار باز به طبق مرحله قبلی، آموزش قبلی، ابتدا GND یا کابل فلت. حالا فلت این دستگاه 24 پینه 1 میلیمتریه، فاصله پایه‌اش اصلا 1 میلیمتره. به روی ماژول کیبورد متصل میشه. 24 پین به این شکل متصل شد. کابل دیتا SVOD هم متصل میکنم. فقط یه نکته ای هست که اینجا بخوام خدمتتون عرض کنم. شما بین دو IO که میخواین پروگرام کنین حتما نرم افزار SVOD یه بار ببندین، دوباره باز کنین که این ممکنه اختلال ایجاد بشه توی روند پروگرام. الان من نرم افزار رو بستم، دوباره باز کردم، کابل دیتا پروگرامر SVOD متصل میکنم. به این شکل همونطور که می‌بینید شناسایی شد. حالا مدل IO رو اینجا انتخاب میکنم. این سری ITE هست، ITE میزنم، اینجا می‌نویسه ITE mode is select، یعنی مود ITE select شد. خب حالا مدل مادربردم رو انتخاب میکنم. X550 LC X550 LC 24 پین IT. همیشه اینجا دقت کنید که چک کنید که همون فایل باشه. سلکت میکنم. اینجا به این پیغام میده که پاور مادربرد رو متصل کن، چون نیاز به ولتاژ 3 و 3 داره آیو. متصل میکنم و چک میکنم که مادربرد روشن نشده باشه. همونطور که میبینید چراغاش خاموشه و رید آیدی کد رو میزنم. همونطور که میبینید آیو شناسایی شد. دکمه رید رو میزنم. از آیو یه رید گرفتم به عنوان بکاپ، میتونم سیوش کنم. یه بار پکیج رو باز میکنم و رایت میکنم. بلنک چک، استارت رایتینگ. توی آیتی ها این پروسه رایت کردن یک مقدار زمان برتر از نسبت به آیو اینی هست. آیتی و نوبوتون به این شکل هست و اینی یک مقدار سریعتره، چون بالاخره بلاک دیاگرام آیتی یک مقدار پیچیده تر هست و سرعت این بلاک کم پایین تر است نسبت به اینی هست. منتظر میشیم اینو رایت کنه. این نکته ای که ممکنه بهش بر بخوریم، توی یه سری از دستگاه ممکنه که شما رید بگیرید و بعدش همون فایل رو بخواید رایت کنید، تو مرحله رایت ارور میگیرین یا تو مرحله وریفای ارور میگیرین. این نشون دهنده اینه که حتما یا فایلتون مشکل داره یا خود آیو دچار مشکل شده.
این حتما یادتون باشه نه از اتصالات میتونه باشه، نه از نرم افزار میتونه باشه، نه از خود سخت افزار SVOD. این 100% به خاطر فایلتون هست یا خود آی او، که اگه آی او مشکل داشته باشه ممکنه تو مرحله رایت شما بتونید ریت بگیرین، ولی تو مرحله رایت یا وریفای به شما ارور میده. توی بحث خطای مربوط به فایل هم اشاره کنم، موقعی میتونه از فایل باشه که حجم فایل از خود حجم ICIO بیشتر باشه. الان خود IO 128 کیلوبایت رام داخلی، یعنی قسمت بلاک رام داخلی IO، اگه بخواد حجم فایلی که دارید پروگرام ازش بیشتر باشه ممکنه این خطا رو داشته باشید. همونطور که میبینین الان وریفای هم اوکی داد دست بر، یعنی هیچ مشکل نداره همون فایل رو بزنیم برای خودش. آیتی هم پروگرام شد و عرض کردم خدمتون اون اروری هم که ممکنه تو وریفای بده اگه خود آی او مشکل داشته باشم هست. اگر آی اوی هم که شما استفاده میکنید، چون یه سری آی او هست که تو بازار اومده و جدید هست ولی متاسفانه، یعنی نو هست ولی متاسفانه موقع رایت یا وریفای یا حتی دیتکت آی او شما دچار مشکل میشین. برای مثال 8586 آیتی 8586 که توی بازار الان به عنوان نیو داره فروش میره، اینا همشون دچار مشکل شده. حالا من هر چند تایی که خریدم از جاهای مختلف فیک در اومده و اصل نیست این آیو، در صورتی که آیو خود کارخونه بورد رو برمیدارم پروگرام میکنم، ولی آیویی که نیو هست و بخوام پروگرام کنم تو حتی تو مرحله دیتکتش مشکل داره و دیتکت نمیشه، باید روی MEC بذارین که اونم کار اصولی نیست، یعنی در اصل یه آیسوی تقلبی هست که اونم هفته پیش ویدیوشو گذاشتیم. بله ویدیوش هم تو سایت قرار دادیم. در هر صورت این نحوه پروگرام کردن با استفاده از SVOD است. فکر نکنم کار خاصی داشته باشه و نیاز به دانش خاصی هم نداره، یه مقدار تمرکز میخواد و دقت کار. یه نکته هم هست که میخوام خدمتتون عرض کنم، اگر هر مشکلی داشتین با نرم افزار SVOD و از طریق بچهای ما نتونستین مشکلتون رو حل کنید، خود شرکت سازنده SVOD توی قسمت فروم سایت دکتر بایوس نماینده دارن و هر سوالی که شما داشته باشین از مستقیم از کمپانی میتونین سوال کنین. خب توی این قسمت میخوام نحوه تست اتصالات به ماژول کیبورد SVOD و پروگرامر SVOD رو با هم مرور کنیم و تست کنیم، که چون یه سری از دوستان با ارور 3 مواجه میشن موقع دیتکت کردن آیو، که یکی از دلایلش عدم اتصال صحیح این فلت به ماژول کیبورد SVOD و خود مادربرد دستگاه است. که برای این کار، برای تستش ابتدا وارد نرم افزار میشیم. حتی برای تست فایل های کانفیگی که از دیتابیس آنلاین SVOD هم میگیریم میشه از این روش استفاده کرد. ادیت مادربرد رو میزنید، مدل مادربرد مورد نظرتون انتخاب میکنید که برای من اینجا هست 9631P LA9631P. همونطور که قبلا هم با هم دیگه این مادربرد رو تست گرفتیم، تست ویزر. پایه سمت راست اولین پایه هست، اولین پایه از سمت راست هست و ترتیب پایه ها به این شکل مشخص شده تو این فایل. برای تستش اینجا گفته که پایه 62 آی او، یعنی پین 62 آی او به پایه دوم سوکت کیبورد که پایه اولش سمت راست هست متصل شده. الان روی مادربرد بهتر متوجه این قضیه میشین. مولتیمتر روی تست میذاریم. خب پایه دوم این پایه میشه
پایه 62 میشه این 35 40 45 50 55 60 61 62. همونطور که میبینید تست بو اوکیه. پایه 61 به پایه سوم متصله. که مشاهده میکنید درسته. و پایه 59 و الی آخر. حالا من چند تا دیگه هم برای شما تست میگیرم. پین 59 یعنی پینی که روی آی او هست. 59 به پایه پنجم متصله. همونطور که مشاهده میکنید. یعنی ترتیب پایه‌گذاری و اتصالات تا اینجا ترتیب پایه‌گذاری درسته. حالا میخوام اتصالات هم میخوام تست کنیم. همین تست پایه رو از روی انتهای این فلت انجام میدیم، جایی که روی ماژول SVOD متصل شده. برای مثال پایه 62 به پین دوم باید متصل بشه. این سمت چون از سمت راست انتخاب کردیم، پایه اول از اینجا میشه. شما فلت رو اینجوری صاف نگه دارین، پایه اول مشخص شده. چون پایه اول ما از سمت راست گرفتیم، این برم پایه اول این قسمت قرار میگیره. پس پایه دوم این پایه است. همونطور که میبینید درست اتصالاتمون. پایه سوم متصله و الی آخر. باید تک تک این پایه ها تست بشه. اگر شما به ارور 3 برخوردین، این پایه ها رو تست میکنین که مطمئن بشین که این فلت تمام پایه مورد نیازش به سوکت کیبورد مادربرد متصله و به پایه های آی او. این از تست اتصالات. خب توی سایت دکتر بایوس قسمت فرومش دوستان همکاران زحمت کشیدن و یه پست ایجاد کردن که تمام آی او هایی که با پروگرامر SVOD میشه پروگرام کرد و آی او هایی که نمیشه پروگرام کرد یا اصلا کلا پروگرامر بیل نیستن اینجا نوشته شده. این لیست هر روز به روزرسانی میشه. یعنی اگه آی او جدیدی توی بازار اومد که میشد پروگرام کرد، به این لیست اضافه میشه. همونطور که میبینید دوستان و همکاران اگه سوالی هم داشته باشن اینجا مطرح میکنن و خیلی از سوالایی که برای شما ممکنه پیش بیاد پاسخش اینجا هست و فقط با یه مطالعه ساده میتونین مشکلتون رو برطرف کنین. اگر هم سوالی داشتین که نه ما و نه همکارای ما تونستن به شما راهنمایی کنن، باز داخل فروم انگلیسی سایت دکتر بایوس یک پست ایجاد شده به نام SVOD Programmer Online Technical Support که بچه های ساپورت خود شرکت SVOD اینجا حضور دارن و پاسخگوی مستقیم به شما هستن. اگه ایرادی داشته باشین، اگه سوالی داشته باشین، اینجا میتونید مطرح کنید و مستقیم با ساپورت سنتر خود شرکت SVOD ارتباط برقرار کنید.